سلام. چرا و چگونه دیتا ساینتیست شویم؟ سال 2017 بود که مجله معروف اکونومیست اعلام کرد که از این به بعد نفت با ارزش‌ترین منبع دنیا نیست، بلکه این کلان داده‌ها، این بیگ دیتاها هستند که با ارزش‌ترین منابع موجود روی کره زمین هستند. برای اینکه این ادعا رو بررسی کنیم، باید ببینیم که توی چند سال اخیر چه شرکت‌هایی پردرآمدترین شرکت‌های دنیا بودند. اگر این بررسی رو انجام بدیم متوجه میشیم که بله، توی 3-4 سال اخیر شرکت‌های نفتی مثل اکسون، مثل گازپروم روسیه، مثل پتروبراس برزیل، مثل بریتیش پترولیوم جای خودشون رو به شرکت‌های داده محوری مثل گوگل، مثل فیسبوک، مثل آمازون، مثل علی بابای چین دادن و میتونیم این ادعای اکونومیست رو قبول کنیم که بله، بیگ دیتاها، کلان دیتاها از این به بعد با ارزش‌ترین منابع موجود روی کره زمین هستند. کلان دیتاهایی که لحظه به لحظه دارن افزایش پیدا میکنن. اگر این شکل رو ببینید متوجه میشید که در هر دقیقه فقط توی اینترنت چه حجمی از دیتا در حال تولید شدن هست. نمودار بعدی به ما نشون میده که توی چند سال اخیر با چه سرعتی حجم این دیتاها افزایش پیدا کرده و روز به روز حجم بیگ دیتاها، حجم کلان داده‌ها در حال افزایش هست. البته این منابع به خودی خود ارزش خاصی ندارند. منظورم اینه که بیگ دیتاها، کلان دیتاها به صورت خام ارزش خاصی ندارند و این دیتا ساینتیست ها هستند که میتونن بیگ دیتاها رو تبدیل به ولیو کنن، تبدیل به ارزش کنن. پس مشخص میشه که دیتا ساینتیست چه نقش برجسته‌ای میتونه داشته باشه. یک نفر که تخصصش دیتا ساینتیست هست چقدر ارزشمند هست و داشتن تخصص علم داده چه ارزشی میتونه داشته باشه. باید ببینیم آیا بازار کار هم همینو به ما میگه؟ یعنی توی بازار کار هم نیازی برای دیتا ساینتیست ها وجود داره و ارزش داره واقعا دیتا ساینتیست بودن؟ اگر که بررسی کنیم می‌بینیم که بله، سالیانه چیز حدود 28 الی 29% تقاضا برای جذب دیتا ساینتیست در حال افزایش هست. این در حالی است که تولید دیتا ساینتیست داره با رشدی در حدود 14% در سال اتفاق میفته. یعنی از یک طرف 14% دیتا ساینتیست تولید میشه، از طرف دیگه شرکت‌های چیز حدود 28 الی 29% رشد دارن توی تقاضای جذب دیتا ساینتیست و یک گپ بسیار بزرگ اینجا به وجود میاد. پس میتونیم بگیم که بازار تشنه جذب دیتا ساینتیست خوب هست. این نمودار هم همین رو به ما نشون میده. نمودار در مورد اینکه فقط سال 2020 یه چیز حدود 2,700,000 شغل برای دیتا ساینتیست وجود داره و تقاضا برای دیتا ساینتیست هست. میانگین درآمد یک دیتا ساینتیست هم رقم قابل توجهیه. رقمی در حدود 140 الی 165 هزار دلار امریکا در سال درآمد یک دیتا ساینتیست هست. این رقم میتونه برابری کنه با دستمزد یک پزشک، با دستمزد یک داروساز که بالاترین درآمدها در کشور امریکا دارن. اگر در کل دنیا هم بررسی کنیم متوجه میشیم که بله، یک دیتا ساینتیست بالاترین دریافتی ها رو در بین سایر تخصص ها داره. قطعاً بازار کار کشور ما هم به این سمت پیش خواهد رفت و در آینده نزدیک تقاضا برای جذب دیتا ساینتیست در بازار کار کشور ما هم به شدت رشد پیدا خواهد کرد. حالا چه کسانی میتونن دیتا ساینتیست بشن؟ یک دیتا ساینتیست باید دانش آماری داشته باشه، یک دیتا ساینتیست باید دانش کامپیوتر داشته باشه و یک دیتا ساینتیست باید دانش بیزنس داشته باشه، از بیزنس اطلاعات داشته باشه. بخوام ساده تر خدمتتون عرض کنم، یک آماردان، یک فارغ التحصیل رشته آمار وقتی میتونه دیتا ساینتیست بشه که بیشتر از یک آماردان کامپیوتر بلد باشه و یک مهندس کامپیوتر وقتی میتونه دیتا ساینتیست باشه که بیشتر از یک مهندس کامپیوتر آمار بلد باشه. حالا اینکه چگونه میتونیم یه دیتا ساینتیست بشیم؟ دیتا ساینتیست شدن خیلی خیلی آسان‌تر از اون چیزی هست که شما فکر میکنید.
شمایی که فارغ التحصیل رشته آمار هستین، شمایی که فارغ التحصیل رشته کامپیوتر هستین، اگر یه سری دانش‌ها رو در کنار رشته خودتون داشته باشید و اون دانش‌ها رو تقویت کنید، قطعاً میتونید یک دیتا ساینتیست خوب بشید. یه دیتا ساینتیست باید دانش آماری داشته باشه. یه دیتا ساینتیست باید برنامه‌نویسی پایتون و یا آر رو بلد باشه. یه دیتا ساینتیست باید یک تعداد الگوریتم‌های کاربردی مثل لینیر رگریشن، مثل لوجستیک رگریشن، مثل رندوم فارست، مثل KNN و غیره رو بلد باشه و بدونه که یک پروژه تحلیل دیتا رو چجوری از 0 تا 100 خودش انجام بده. حالا اگه دوست دارید که دیتا ساینتیست بشید، دانش آماری خودتون رو افزایش بدین، زبان برنامه‌نویسی پایتون رو یاد بگیرید و یاد بگیرید که چطوری یک بیگ دیتا رو، یک کلان داده واقعی رو تجزیه و تحلیل کنید از 0 تا 100 با پایتون، کانال یوتیوب منو سابسکرایب کنید و یادگیری رو با من مجتبی زبین‌پور، دکترای مهندسی صنایع و کارشناس آمار و علم داده به صورت رایگان از امروز شروع کنید.